با عرض سلام مجدد. این جلسه ما در خصوص چگونگی ساخت لیبل و تنظیمات اون در خدمتتون خواهیم بود. خب ما در حالت عادی تمپلیت ما اگر لیبل کمی داشته باشیم ما چجوری میتونیم به لیبل های خودمون اضافه کنیم، یا اینکه لیبل های دیگری که از جمله بحث سیلینگ پلن و استراکچر پلن رو نیاز داشته باشیم چجوری میتونیم اونها فراخوانی کنیم و چه کاربردی دارن. من ابتدا میام از قسمت الیویشن، قسمت ایست، چند تا لیبل برای کار خودم میسازم. من به دو شکل میتونم لیبل بسازم. یکی اینکه من بیام اینجا در قسمت تب آرکیتکچر لیبل رو اینجا انتخاب بکنم، حالا یا به صورت دستی بیام شروع کنم رسم کردن، خب به صورت چشمی و عددی هستش، به صورت چشمی و واسه گرافیکال هست، و یا اینکه مثلا بیام اینجا روی آفست مثلا عدد 3 و 2 رو انتخاب بکنم و خب اینجا کلیک بکنم و میتونم حالا اون خطوط خودم رو رسم بکنم، یا اینکه بیام حالت پیک پلین بازم حالت آفست فعال باشه و بیام اینجوری پیک بکنم. خب این یه مدل لیبل ساختن هست که وقتی من لیبل ها رو اینجا میسازم دقت بکنید اینجا در قسمت فلور پلن ها لیبل ها در حال ساخته شدن و اضافه شدن هستش. یه راه حل این است که من بیام اول کپی رو انجام بدم که کارم مثلا سریعتر اتفاق بیفته. فرض کنید من میام اینجا اینو انتخاب میکنم، کلید کپی رو میزنم و حالا به فواصل مختلف فرض کنید حالا من اینجا میزنم 3 متر به 3 متر شروع کنم به ساختن. خب این یه مدل دیگه از لیبل ساختن هستش. یا مثلا تعداد لیبل بیشتری بخوام میتونم همینا رو با هم انتخاب کنم، یک کپی بزنم و مثلا بیام در فاصله خب مثلا حالا بالاتر فرض کنید 18 متر اینجا بیام دوباره تعداد زیادی لیبل بسازم. اما اتفاقی که اینجا میفته میبینید من 2 لیبل بیشتر در قسمت فلور پلن ندارم. عمل کپی که اتفاق میفته لیبل های واقعی من اینجا ساخته نمیشه. به خاطر اینکه من لیبل ها اونجا داشته باشم میام در تب ویو از قسمت پلن ویو فلور پلن رو انتخاب میکنم. خب اینجا من میبینم که از لیبل 3 که اینجا من کپی کردم تا لیبل 13 که رفتم بالا و اینجا ساخته نشده اینجا برای من آماده ساخته شدن هستش. من اینجا کلید شیفت رو میگیرم و تا آخرین لیبل رو انتخاب میکنم و اوکی میزنم و این لیبل ها از حالت سیاه به حالت آبی در میان و اینجا تمام لیبل های من ساخته میشه. خب این بحث فلور پلن و بحث پلن معماری بود که خب از یک ویو رنج خاصی هم برخوردار هست با تنظیمات مشخص. من اگر استراکچر پلن بخوام و اگر در کار خودم بخوام حالا از بحث سازی استفاده کنم، خب باید استراکچر پلن رو هم برای خودم بسازم. میام قسمت پلن ویو و استراکچر پلن رو اینجا انتخاب میکنم و حالا اگر همه لیول ها رو میخوام همه رو با شیفت انتخاب میکنم و اینجا اوکی میکنم و الان میبینید یک سربرگی به عنوان استراکچر پلن ساخته شده. فرق فلور پلن با استراکچر پلن در چی هست؟ هر دو از زاویه بالا دارن نگاه میکنن. فرقشون تو بحث ویو رنج هست. شما نگاه کنید این الان یک من بیام تمام طبقات رو ببندم، یک لول 13 از استراکچر پلن باز دارم و یک لول 13 از فلور پلن. خب فلور پلن ویو رنج این چنینی داره که خب در جلسه قبلا توضیحات لازم رو در خصوصش دادیم و ویو رنج استراکچر پلن هم تنظیمات خاص خودش رو داره. چرا که ما ستون یا فرض کنید تیر یا تیرچه رسم میکنیم زیر خط پلن هست، باید به شکلی باشه که ما دپس و باتومش رو بتونیم دید داشته باشیم. حالا به فراخور نیازمندش استفاده میکنیم. اما یک پلن دیگه هم داریم به نام سیلینگ پلن. سیلینگ پلن چه پلنی هست؟ پلنی هستش که ما از پایین به بالا داریم به پروژه خودمون نگاه میکنیم. اصطلاحاً داریم یک کاتی، یک برشی روی پلن ما اتفاق افتاده و داریم سقف رو نگاه میکنیم. برای ساخت اونم مثل استراکچر پلن به سادگی میایم روی قسمت رفلکت سیلینگ پلن انتخاب میکنیم. لول هایی رو که میخوایم اون سیلینگ پلن داشته باشیم یا همش نیاز داشتیم با کلید شیفت هم رو انتخاب میکنم و این رو اوکی میکنم. خب سیلینگ پلن منم اینجا ساخته شد. خب ویو رنج سیلینگ پلن هم متفاوت از پلن های دیگه هستش که خب به سمت بالا دید داره این داستان. اما ادامه کار ما یک گزینه دیگه داریم به نام پلن ریژن که خب من روی یک نمونه‌ای که حالا جلسه قبلم داشتیم فایل رو باز میکنم و روی اون توضیح لازم رو براتون میدم. اما پلن ریژن چی هستش؟ پلن ریژن ممکنه شما در کار خودتون یک سری المان ها یا مثلا اینجا من یه پنجره مثال میزنم، میام حالا یک پنجره کوچیکی رو در اینجا فرض کنید من قرارش میدم یه پنجره کوچیک‌تر. خب یه پنجره خیلی کوچیکی اینجا قرار میدم که از کات پلین منم جدا هست و نمیخوام برای این کل کات پلین رو تغییر بدم. حالا طبق اون درسایی که ما تو جلسه پیش داشتیم در خصوص وی رنج من میخوام این رو فرض کنید الان میذارم در ارتفاع
1 متر و 60 سانتی متری که از کات پلن که من 1 متر و 20 سانتی متری من بیشتر هست و در حالت عادی اگه وارد پلن ویو خودم بشم این پنجره که اینجا باید دیده بشه در این قسمت هست اینجا دیده نمیشه. میخوام به صورت جداگونه فقط تو همین پلن دیده بشه. خب من میام از ابزار پلن ریژن استفاده میکنم. من روی پلن ریژن انتخاب میکنم میگه ناحیه‌ای که شما میخوای اون اتفاق انجام بره من انتخاب کنم. من اینجا یک مستطیل رو رسم میکنم، اینجا فینیش میکنم و الان اینجا در قسمت پراپرتیز ویو رنج من فعال میشه. میام و روی کات پلین ویو رنج رو به جای 1 و 20 مثلا فرض کنیم میذارم روی 1 و 60 چون از 1 و نیم به بالا بود اوکاوش. خب الان من اگر اینجا این رو اوکی بکنم باید بتونم اون پنجره خودم ببینم که اینجاست، در این قسمت قرار گرفته. من اگر اینجا انتخابش میکنم با کلید WT من اینجا انتخاب بکنم ببینم که دقیقاً کجاست. ببین اینجا افتاده. خب من اگر یکم اینو تغییرش بدم من از اینجا یه مقداری تغییرش میدم میاد به این سمت. من اینجا میبینم تو کار خودم داره تغییر میکنه. خب نکته اینه که من اگر بیام این ویو رنج رو از سطح دیدم خارج بکنم اون چیزی که با اینجا دیده بشه کاملا خارج میشه. من اگر بخوام حالا کار دقیق انجام بدم میام دقیقاً روی اون قسمتی که میخوام ویو رنج یک پلن ریژن خاص داشته باشم رو انتخاب میکنم و حالا اگر خواستم هم اینو میام مخفیش میکنم که دیگه حالا این هم اینجا ظاهر نباشه تو کار خودم که بدونم این پنجره من کجا قرار داره. خب اینو به صورت اپلای میذارم که پرمننت بشه که دیگه اون ویو پلن من اینجا دیده نشه، من بدونم اینجا پنجره من کجا قرار داره. اما یک گزینه دیگه هست به نام اریا پلن. اریا پلن چون در خصوص بحث روم باندریا هست و باید در جای خودش در تدریس بشه که قسمت آرکیتکچر در قسمت روم اریا در قسمت اگر اریا بزنید پلن اریا اینجا ظاهر میشه و باز شما باید قبلش با بحث روم باندینگ و بحث‌های ناحیه بندی روم ها آشنا بشید. اونجا به صورت جداگانه برای شما تدریس خواهد شد. اما ما یک پلن ویوی دیگه داریم به نام سایت پلن چی هست؟ سایت پلن شبیه به همین فلور پلن های ما هستش با این تفاوت که از یک ویو رنج خاصی برخوردار. من TW رو میزنم که فقط همین پنجره سایت رو ببینیم. خب وقتی من وارد سایت پلن میشم اولا که من بحث دستگاه مختصاتی رو اینجا دارم میتونم ببینم چیزی که در پلن ها هیدن هست. من اگر بخوام اینجا سایت پلن رو ببینم باید شو المان هیدن ها رو بزنم که بتونم اینجا ببینم. ولی خب اگری که ما به ویو رنج سایت پلن رویت مراجعه بکنیم میبینیم که یک سایت پلن خاص داره و خب لول های پایین تر از خودش رو هم میتونیم ببینیم و معمولا هم خب مثلا رو حالت آن لیمیتد هم میتونیم بگذاریم. سایت پلن یک بحث تنظیم بحث دستگاه مختصاتی رویت داریم. یک کمی که اگر ما بخوایم توپوگرافی رسم بکنیم یا باید در اینجا این کار انجام بدیم یا در محیط سه‌بعدی توپوگرافی خودمون انجام بدیم. اما نکته‌ای که در خصوص سایت پلن هست اینه که اگه ما به صورت اشتباهی این سایت پلن رو حذف کردیم چطوری میتونیم اون رو برگردونیم. حالا بجز بحث کنترل زد خب شما میتونید از یکی از لول های فلور پلن خودتون، حالا مهم نیست هر کدوم هر پلنی میخواد باشه، یک عدد دوپلیکیت بگیرید، کلیک راست میکنید یه دوپلیکیت میگیرید، بعد این رو به سایت پلن تغییر نامش میدید سایت پلن. خب سایت پلن تغییر نام پیدا کرد ولی خب از لحاظ ماهیتی بحث حالا ویو رنج ها و اون حالا دستگاه مختصاتی همون خاصیت ندارن. حالا میخوام به اون حالت برسه ما میریم در قسمت سربرگی ویو، قسمت ویو تمپلیت، اپلای تمپلیت پراپرتیز رو میزنیم. خب اون پراپرتیز های سایت پلن های ما و آرکیتکچر پلن ها اینجا موجود هستن. من روی سایت پلن انتخاب میکنم، اوکی میکنم. الان این سایت پلنی که ما از لول 1 کپی کرده بودیم همون رو ویژگی ها و ویو رنج های خاصی که مربوط به سایت پلن بودن رو به خودش اختصاص میده.